سلام، توی این ویدیو با هم یاد میگیریم که چطوری قراره این تصویر رو تبدیل کنیم به این تصویر. بریم و مراحلش رو یاد بگیریم. اولین چیزی که شما باید بهش توجه بکنید و بسیار بسیار هم مهمه، کیلایت یا نور اصلی شماست. من برای نور اصلی خودم از یک LED استفاده میکنم که روی اون یه دونه سافت باکس پارابولیک گذاشتم. سافت باکس های پارابولیک به سافت باکس های میگن که ظاهر و شکل دایره‌ای مانندی دارن و خب ما سافت باکس های زیادی رو داریم توی شکل های مختلف. مثلا شما ممکنه سافت باکس های مربعی دیده باشید، سافت باکس های 6 گوشه دیده باشید، سافت باکس های 5 گوشه دیده باشید و سافت باکس های پارابولیک اونایی هستن که به صورت دایره‌ای هستن. برای نورپردازی صورت بهتون توصیه میکنم که از این سافت باکس ها استفاده بکنید. من سافت باکسی که استفاده میکنم قطر 150 سانتی متر هست که خب قطر خیلی بزرگی محسوب میشه. بین خودمون بمونه. اگه الان برگردم عقب شاید چیز کوچیک‌تری بخرم چون یک مقداری هم توی دست و پای منه، ولی با قطر 150 واقعا ویدیوها و نورهای بسیار بسیار با کیفیتی رو میتونم بگیرم. در مورد دمای رنگش صحبت بکنیم. نوری که الان من دارم به صورت خودم میتابونم دمای 5600 کلوین داره و نکته خیلی مهمم اینه که شما باید وایت بالانس دوربینتون رو دقیقاً با نوری تنظیم بکنید که به پوست صورت شما میخوره. بله من نورهای دیگه هم توی این اتاق دارم، اما وایت بالانس دوربین من با این نوری که روی صورتم میتابه تنظیم شده. برابر این وایت بالانس دوربینم هم روی 5600 کلوین تنظیم شده. من روی سافت باکس خودم یه توری مشبک مانندی رو هم وصل کردم که ممکنه برای شما سوال باشه که این چیه. به این میگن گرید یا توی بازار ایران به اسم زنبوری هم شناخته میشه. اگر رفتید توی مغازه‌ای گفتید گرید میخوام، متوجه نشد بگید زنبوری میخوام، کاملا متوجه حرف شما میشه. این گرید ها کارشون این هست که اجازه نمیدن نور خیلی پخش بشه. نور رو مستقیم توی همون لاینی که قراره منتشر بشه محدود میکنن و من از گرید به این دلیل استفاده میکنم که نمیخوام توی اتاق من نور خیلی پخش و پلا بشه و فقط همین ناحیه‌ای که قراره نور به من بخوره رو میخوام روشن بکنم. قسمت‌های دیگه اتاق رو من نمیخوام خیلی روشن داشته باشم. بحث روشن بودن و تاریک بودن شد. یادمون باشه توی نورپردازی به هیچ عنوان قرار نیست ما همه جای اتاق رو روشن بکنیم. این یک تصور اشتباهی که من توی یه سری از فیلم‌های ایرانی میبینم که احساس میکنم مثلا استادیوم همه جا رو باید بزنن روشن بکنن. نه، ما فقط جاهایی رو روشن میکنیم که نیاز باشه. و اتفاقا یکی از زیبایی‌های نورپردازی و اون قلق‌های نورپردازی اینه که شما جاهای تاریک رو هم داشته باشید و عمدن ایجاد بکنید جاهای تاریک رو. چرا؟ چون اون کنتراست و اختلاف و تضاد بین روشنایی ها و تاریکی ها هست که جلوه قشنگی رو توی نورپردازی به تصویر ما میده. این رو یادمون باشه برای مین لایتمون یا همون نور اصلیمون باید منبع نور یه مقداری از صورت ما بلندتر باشه و روبروی ما هم نباشه ترجیحاً. اگر کنار و بالا باشه این بهترین تصویر رو به شما میده. دقیقاً همین تصویری که دارید از من میبینید. نور اینجای منه، یعنی کف دست من به سمت نوره، پس خیلی از صورت من بالاتره و سمت چپ من تقریبا قرار داره توی همچین زاویه‌ای. این یک نور کاملا سینماتیک به شما میده که میتونه روی صورت شما بعضی جاها رو تاریک بکنه، بعضی جاها رو روشن بکنه و همین اختلاف بین روشنایی ها و تاریکی ها یک جلوه خیلی قشنگ به نورپردازی صورت شما میده. البته باید حواس شما به این باشه از منبع نوری استفاده بکنید که خیلی بی صدا باشه، مخصوصا اگه مثل من محتوا ضبط میکنید و میکروفون خیلی حساسی دارید. من این رو حواسم نبوده و نوری رو خریدم که یه مقداری صدا میده. بنابراین اگر من بخوام سکوت بکنم، این صدای منبع نور من هست که میشنوید، ولی چون من صدای خودم رو پردازش میکنم خیلی از این بابت نگرانی وجود نداره و میتونم از شر این صدا خلاص بشم، ولی شما حواستون بهش جمع باشه. خب بریم سراغ منبع نور دوم من. توی پرانتز اینو به شما بگم، من ویدیوهامو فقط با دو شاخه نور پردازی میکنم. یکی همینی که به صورت من میخوره، یه دونه همونیه که از پشت سر بهم میخوره که الان در موردش توضیح میدم. بقیه نورایی که توی تصویر میبینید همش جنبه دکوری و تزئینی داره، بنابراین خیلی مهم نیست. پس من با دو شاخه نور
همیشه نور پردازی میکنم. منبع نوری که از پشت سر داره به من میخوره و روی موهای من و روی شونه های من داره تأثیر خودش رو نشون میده، یک نور هالوژن تانگستن هست با قدرت 1000 وات که بسیار بسیار نور دوست داشتنی هست و با اینکه به شدت ارزونه ولی به شدت هم فوق‌العاده است. نورهای تانگستن تاریخچه سینمای دنیا هستند. قبل از اینکه این نورهای امروزی و جدید مثل LED ها یا حتی HMI ها وارد بازار بشن، فیلمسازها فیلم‌های خودشون رو با نورهای تانگستن نور پردازی می‌کردن و خب منم الان برای بکلایتم دارم از یکی از همین نورها استفاده می‌کنم. وقتی که میخوایم از تانگستن استفاده بکنیم چند تا نکته هست که باید رعایت بکنیم، بعضیاش چالشه، بعضیاش هم نکات مثبته. اولین چالشی که وجود داره اینه مصرف بسیار بالایی دارن و دومین چالشی که وجود داره اینه بسیار داغ میکنن. مثلا این نور 1000 واتی که از پشت سر به من میخوره، به خاطر اینکه راندمان این نورها کلا کمه، شاید حدود 10% این 1000 وات تبدیل به نور بشه، بقیهش تبدیل به گرما میشه. بنابراین من خیلی نمیتونم جلوی دوربین بشینم چون واقعا اتاقم رو گرم میکنه. سوال مهم، دمای این نورها چقدره؟ باید بدونید که یک نور تانگستن در روشنترین حالت خودش 3200 کلوین دماش هست. این نورها قابلیت دیمینگ بسیار خوبی دارن، یعنی شما میتونید شدتشون رو کم یا زیاد بکنید. دقیقا مثل LED ها هستن که شما میتونید LED ها رو تاریک بکنید، روشن بکنید، نورشون رو کم و زیاد بکنید. اینها هم این قابلیت رو دارن و یه نکته‌ای رو هم باید در نظر بگیریم. تانگستن ها توی روشنترین حالتشون 3200 کلوین دمای رنگشون هست. اگر ما اینها رو تاریک‌تر از مکسیموم روشناییشون نگه داریم، دمای گرمتری رو به ما میدن، یعنی عدد کلوین پایین تری. قیمت این نورها بسیار قیمت پایینیه. البته ممکنه روی قبض برق شما یه حرکتایی بزنه چون بسیار نورهای پرمصرفی هستن و از نظر کیفیت نور در شاخصهای نوری که ما داریم، یک نور بی‌نظیر بی‌بدیل فوق‌العاده است. یعنی انقدر این نورها خوبه که شما میتونید با نور خورشید مقایسهشون بکنید از نظر کیفیت. بنابراین حتی میتونم بگم پر بیراه نیست که اگر یک نفر بخواد از نور تانگستن به عنوان مین لایت خودش استفاده بکنه، به نظر من اقدام خیلی خوبی انجام میده. خب تا اینجا در مورد نورهای اصلی که برای نور پردازی استفاده میکنم صحبت کردیم. بریم سراغ این نورهای پشت سر من که به عنوان دکور و پرکتیکال لایت دارم ازشون استفاده میکنم. تو پرانتز پرکتیکال لایت چیه؟ ما دو مدل نور داریم. یکی این نورهای اصلی هست که من دارم برای نور پردازی استفاده میکنم، یعنی روی شدت نورشون حساب کردم و خود نور هم توی تصویر نیست. شما این نوری که به صورت من میخوره رو تو تصویر نمیبینید، یا اون نوری که پشت سر من قرار داره، اون تانگستن دوست داشتنی رو توی تصویر نمیبینید. اما یه سری دیگه از منابع نور هستن که خود منبع نور توی تصویره، تأثیر آنچنانی روی نور صحنه نداره، اما خود منبع نور و روشن شدنش یه جلوه قشنگی به تصویر میده که ما به اینا میگیم پرکتیکال لایت. و اما بریم ببینیم که هر کدوم از این پرکتیکال لایت ها کیان و چیان و چی کار میکنن. با این آواژور شکسته شروع بکنیم. این یک آواژور شکسته است که خیلی وقت پیش شکست و من گفتم اینو چیکار بکنم چیکار نکنم، به خاطر اینکه وزن بصری تصویر من خیلی نامتعادل نشه. یعنی من اینور کلی تجهیزات و مانیتور و میز و کلی چیز میز دارم، اونور خالی نباشه. خواستم یه چیزی اونجا بذارم، دیدم چی بذارم، یه دونه آواژور شکسته گذاشتم که رنگ گرمی هم داره. اون الان به فوت بنده در واقع، یعنی من دستم بهش بخوره افتاده زمین. پرکتیکال لایت بعدی که وجود داره این کاسه رفلکتور هست که نور سردی هم اتفاقا داره به من میده. این در واقع ترکیب یک کاسه رفلکتور خیلی استاندارد عادی هست و یک نور LED آکواریومی که اینو وصل کردم بهش. قدرت آنچنانی نداره، یعنی تأثیری روی تصویر من نداره، ولی به خاطر همون ماهیت پرکتیکال بودنش یه جلوه قشنگی رو به تصویر میده. بنابراین اینم یک نور آکواریوم با یک کاسه رفلکتور
واقعی هست. و اما پشت سر من 2 مدل نور دارم. یکی اون نور نارنجی های معروف منه که من تو کلیپ های خیلی قدیمی مگه یادتون باشه یک نور گرم نارنجی بهشتی رو من همیشه استفاده میکردم. این اونه، من هنوز دارم از اون استفاده میکنم. اینو در واقع یک سری LED زیر پلی نمیدونم بهش میگن، اینه که تو اتوبان زیر پلا نصب میکنن خوشگل میشه، نارنجی آبی نمیدونم سبز فلانه. این از اوناست، قیمتی اصلا نداره، با حداقل پول ممکن میتونید از اینا بخرید. 2 تا دارم استفاده میکنم، یه دونش از پایین به اون گیاها میخوره، اون گیاها رو من تو بیابون جمع کردم. دومیش از بالا داره به اون گیاها میخوره و یه جلوه خیلی قشنگی از پایین و بالا به شاخ و برگ اون گیاه خوش شده ای که پشت سر من داره میده. یه نور سفید کوچولویی همون لابلا شما دارید میبینید. این در واقع یه چراغ مطالعه هوشمنده، فکر میکنم شیائومیه که من استفاده خاصی براش نداشتم، گفتم بذارمش به عنوان یک پرکتیکال لایت. اونم دمای رنگش کم و زیاد میشه، شدتش کم و زیاد میشه، چیز جالبیه. حالا برای خود نور پردازی واقعا توصیه نمی‌کنم، اما به عنوان یک پرکتیکال لایت خیلی خوب و شیک و مدرن میتونید ازش استفاده بکنید. و در نهایت بعد به شما بگم تمام کارهایی که ما انجام دادیم منتج به این نمیشه که این لوک نهایی که شما دارید از من الان میبینید حاصل بشه، بلکه بعد از ضبط ویدیو ما تازه میریم توی پست پروسسینگ و روی ویدیو اصلاح رنگ و کالر گریدینگ انجام میدیم. اگر من اصلاح رنگ و کالر گریدینگ انجام ندم، شما این ویدیو رو دارید از من میبینید عیناً چیزیه که از دوربین خروجی گرفته شده، اما با کارهایی که توی داوینچی ریزالو روش انجام دادم شما این لوک نهایی رو دارید میبینید. توی پرانتز اگر دوست داشتید میتونید دوره 1902 من رو چک بکنید، اطلاعاتش رو توی دیسکریپشن میذارم. با استفاده از نرم افزار داوینچی ریزالو توی 30 ساعت به شما یاد دادم که به صورت حرفه‌ای اصلاح رنگ و کالر گریدینگ ویدیوها رو انجام بدید. پرانتز بسته. و این کل چیزی بود که میخواستم به شما بگم. امیدوارم که استفاده کرده باشید از این ویدیو و اگر سوالی، انتقادی، پیشنهادی، هر چیزی دارید مشتاقانه توی قسمت سوالات و کامنت ها منتظرشون هستم. موفق باشید.